تکرار شده این ا معنی ب میده، چون که همه چیز در زبان فرانسه جنس داره، جنسیت داره و وقتی توی جمعی مثلا هم خانوما باشن هم آقایون، دختر خانوما باشن آقا پسرا باشن، میگن سلام به همه، یعنی اون همه یعنی اون دخترها و به همه اون پسرا و اینو حتما باید با تفکیک بگن. خیلی جالبه. چون جنس داره نمیتونه. اگه بگم بونژور قطوت یعنی سلام به همه دخترها، خب پسرا چی؟ و به همین ترتیب. به خاطر این باید یاد بگیریم توت یعنی همه دختر خانوما به این شکل نوشته میشه، یه او اس هم میگیره. حالا در مورد تو مفصل یه جلسه صحبت داریم، ولی به صورت کلی چون گفتم این خیلی پرتکراره یاد بگیریم که اگه شنیدیم دوباره تکرار میشه نگیم چرا. بونژور ا توت، ا توت، ا توس. این سر هم یه خورده با تند میگن، سر هم میشه، ولی این ت بین آ اصلا نمیچسبه. نمیشه بگیم ا توت ا تتو، اصلا اینو نمیچسبونن. بونژور ا توت ا تو، ولی این تو که میگن اس هم تلفظ میشه اینجا. بونژور ا توت ا توس. بونژور ا توت ا توس. Aujourd'hui, on commence à apprendre le français. Aujourd'hui یعنی امروز. امروز گفتم ما شروع میکنیم یادگیری زبان فرانسه رو. apprendre که بعدا یاد میگیریم از افعال نوع دیگه هستش که به معنی یاد گرفتنه. Aujourd'hui هم یعنی امروز. دیکتش به چه شکله جلسات آینده با هم یاد میگیریم. خب ما یه چیزی رو یاد گرفته بودیم جلسات گذشته که منفی کردن فعل بود. تو قالب سوال و جواب یه خورده هم لغتامون رو دایره‌ش رو بیشتر می‌کنیم، هم یادآوری کنیم که اینا یادمون نره. گفتیم یه مدل از سوال کردن اینه که فاعل اول باشه فعل باشه، فقط آوا با تون صدا ما مشخص می‌کنیم که داریم سوال می‌کنیم. گفتیم گروه اول افعال مصدرهایی هستن که با اوق ختم میشن و یه قاعده مشخصی برای صرفشون هست. فومه یعنی اوق داشته باشه به معنی سیگار کشیدنه. خب ما وقتی حالت اوزد اضافه کردیم یعنی صرف کردیم تو حالت دوم شخص جمع یا تو حالت احترام یا آدم غریبه‌ای هست. وفومه، وفومه شما سیگار میکشین؟ وفومه. و طرف میگه نه من سیگار نمیکشم. نو ویرگول je ne fume pas، چون گفتیم این فوم تو حالت صرف اول شخص فقط یه او میگیره، او اقش حذف میشه، یه او میگیره. نو je ne fume pas. خب به این نکته دقت کنیم که نو نوشتن فرانسوی فرق داره با انگلیسی، یه موقع اشتباه نکنیم. n o n می‌نویسن. اونایی که شروع میکنن به یادگیری زبان فرانسه یادشون میره. خود من همیشه نو رو به شکل انگلیسی می‌نوشتم و غلط گرفته میشد ازم. نو او ان او ان، نو نو همون او ان تو دماغ، یعنی ان تلفظ نمیشه. نو je ne fume pas. گفتیم حالت منفی کردن اینه که فعل وسط قرار میگیره، یه نو قبل، یه دونه پا بعد. حتما باید اینا به کار گرفته بشه، نمیتونیم حذفش کنیم. حالا وقتی میخواین روون بگن دیگه ژن نو فوم پا نمیگن، ژن میگن، ژن فوم پا، ژن فوم پا. این او دیگه تلفظ نمیشه. حالا این تو محافظه‌شون هست. و یه نکته دیگه هم این که حتما باید یادمون باشه که حالا وقتی یه خود فعلمون گسترده‌تر میشه این تو ذهنمون باشه همیشه بلا فاصله بعد از فاعل آلارم منفی شدن میاد، یعنی این نو. هر چی توی فعل اومد این قبل از بین این دوتا چیزی نمیاد. جو فاعل نو بعد بقیه عبارات که حالا یواش یواش هی جمله ما طولانی تر میشه. ژن فوم پا، ژن فوم پا، نه من سیگار نمیکشم. وو ژوئ او تنیس. ژوئ باز یکی دیگه از فعلاست که ما اینجا تو صرف وو یاد میگیریم. ژوئ یعنی بازی کردن، یعنی اینجا او اق هست. ژوئ، ژوئ یعنی بازی کردن. تنیس بازی میکنی؟ شما تنیس بازی میکنی؟ ما دیگه اینجا حرف اضافه بینش نمیاریم، میگیم شما تنیس بازی میکنین، ولی
فرانسوی رو میارن. خب از این او ما باید بفهمیم که این در واقع یه ترکیبی هستش، ترکیبی از آ هستش به علاوه لو. چون ما گفتیم هیچ اسمی بدون آرتیکل که نخواهد بود، درسته؟ به خاطر همین لو تنیس باید میگفته. ولی وقتی میخوان یه ورزشی رو بگن به این شکل میگن که یه حرف اضافه ار هم باید اضافه کنن، ولی دیگه هیچ وقت الو نمیگن. اینو با هم ادغام میکنن میشه او معمولی او. اینو باید تمرین کنیم، اینو باید یاد بگیریم. اگر این فمینا بود، ل بود، این ترکیب اتفاق نمیفتاد، میشد اله. هیچ وقت فمینا ترکیب نمیشه ولی مسکولا ترکیب میشه. اینا قاعده های فرانسوی، زبان فرانسویه. خب اینو جای خالی گذاشتم که شما پر کنید. vous jouez au tennis، شما تنیس بازی میکنید. no جو no joue pas. اینو یادداشت میکنیم که جو چه شکلیه. اگر هم یه موقع توی صرفی شک کردین، همون سایت که معرفی کردم وارد میکنین مصدر رو و صرفش رو میبینید. vous mangez à la cantine، این مانژه رو یاد گرفتیم یعنی خوردن. میگه که شما مثلا حالا اون غذایی که آوردین رو میخورین توی کانتین. کانتین گفتیم همون فضایی که مخصوص، حالا ما میگیم سلف، مثلا مخصوص غذاخوری توی شرکت ها، دانشگاه ها و اینا. یعنی ببینید اینجا ا اومده، لم اومده، دیگه مثل این ترکیب نشده. این یه نکته که باید توجه کنید. اینجا دیگه ترکیب اتفاق نیفتاد چون فمیناست، فقط برای مسکولا این ترکیب اتفاق میفته. حالا اینجا درم معنی میده، ما یعنی مشترکه با ترجمه ما. وی مانژه الا در کانتین، ولی اینجا خب در معنی نداره، در تنیس که نمیگیم، ولی خب اونا استفاده میکنه. وی مانژه الا کانتین یعنی شما تو کانتین غذا میخورین، تو سلف غذا میخورین، که شما جواب منفی باید بدین. اینجا تمرین کنید نوشتار رو. vous étudiez l'anglais، vous étudiez یعنی شما تحصیل میکنید، مطالعه میکنید. که توضیح دادیم اتودیه رو. و اینجا خب طبیعتا باز یه دونه اس هست، باید متصل شه و چون بین دو تا حرف وایل هست این صدای ز میگیره. vous étudiez l'anglais گفتیم اسم که حتما یه آرتیکل میگیره و چون اینجا حرف وایل هست آپوستروف میگیره. و لو لانگله نمی‌نویسن مثل لو فرانسه، به خاطر حرف وایلش حذف میشه. زبان انگلیسی رو اینا میگن آنگله، انگلیسی. یعنی شما زبان انگلیسی میخونین که شما نه، خب الان زبان فرانسه میخونین، پس میگه نو و بقیه جمله رو بنویسید. خب یه چیز جدیدی که گفتم توی این جلسه یاد بگیریم، بحث فعل جدید امه هست. امه یعنی دوست داشتن. امه، بخشید این کیبورد من الان انگلیسی شده. خب بعدش یه دونه ای میخوایم. ام ای بابا، ام یه مصدریه به معنی دوست داشتن. خب دیگه خیلی به کار میره توی یک محاوره. ما وقتی میخوایم انگلیسی دوست داریم اینو صرف میکنیم. حالا تو حالت وو وقتی صرف کنیم میشه ووزمه. باز اینا حرف صدا داره دیگه، به هم دیگه ادغام میشه، بهش میگن لیزون اتفاق میفته. ووزمه لو اسپورت که در انگلیسی ما میگفتیم و توی فارسی هم همین میگیم دیگه. خب طبق قاعده تلفظ حرف صامت آخر تلفظ نمیشه. اسپوغ. یه قاعده و نکته مهمی که این درس فقط در موردش صحبت کنیم اینه که اگر فعل امه بود حتما کلمه بعدیمون که آرتیکل داره به شکل لو
ل و ل میاد. من اینجا نوشتم ژم همیشه به علاوه لو ل ل و اسم میشه نو. یعنی دیگه به این شکل که اله یا او هیچ وقت نمیاد. این به شکل نکره نمیاد، به شکل مدل‌های مختلف که حالا جلوتر یاد خواهیم گرفت نمیاد. اینا همیشه بعد از فعل امه باید یا لو بیاد یا ل بیاد یا ل که جمع هست. ووزمه اسپو؟ ووزمه اسپو؟ شما دوست دارید ورزشو؟ حالا میخوایم جواب مثبت بدیم. بله من ورزشو دوست دارم. وی به این شکل نمیشه، میشه او ای وی، یعنی بله. همون یس انگلیسی که اونا میگن، فرانسوی میگن وی نقطه ژم لو تنیس. بله من تنیس دوست دارم. اونجا یادتونه او بود، اینجا همین لو دیگه، اون ای بهش نمیچسبه. بله من تنیس دوست دارم. اینجا هم که جو ام بوده به خاطر اینکه حرف صدا داره ژم. اینم پرتکرار غلطش، چون ما فکرمون فقط میره تو صرف کردن یادمون میره این آباسخوفو بذاریم. جو ام جزو غلطای ابتدایی هم است. ژم وی ژم لو تنیس. بله من تنیس دوست دارم. ژم تنیس نمیتونیم بگیم، حتما باید این آرتیکل باشه. ووزمه ل فوقویی؟ فوقویی یعنی فوقویی یعنی میوه. وقتی اس جمع گرفته یعنی میوه ها. میگه شما میوه کلا میوه رو دوست دارین، یعنی منظورش حالا اون خوردن میوه هاست. خب این گفتیم که حروف صامت تلفظ نمیشن، کنسون ای اس تلفظ نمیشه، تی هم تلفظ نمیشه. ووزمه لفوقی، از این ل میفهمیم توی شنیدن، از این ل میفهمیم که جمع داره میگه. اگه میگه لفوقی یعنی یه میوه مشخص، یعنی یه دونه. ووزمه لفوقی وی j'aime les fruits rouges. Oui, j'aime les fruits rouges. چون ما جمع داریم، هم اسم هم صفت حتما باید جمع نوشته بشه. این یه نکته پرتکراره که غلط نوشته میشه. یعنی هم فوقوی اسم جمع میگیره، هم رنگ اسم جمع میگیره. قوژ یعنی قرمز. میوه‌ای که قرمزن، مثل انار، مثل توت فرنگی، مثل شاتو، چون اینجا تنوعش هست بهش میگم میوه قرمز. میگه آره من میوه قرمز رو خیلی دوست دارم. حالا خیلی که نه، من میوه ها رو دوست دارم، میوه قرمز رو دوست دارم. آیا شما میوه رو دوست دارین؟ بله من میوه های قرمز رو دوست دارم. ژم لفوقی روژ. پس یه روژ هم یه رنگ هم امروز یاد گرفتیم. روژ به معنی قرمز هست. روژ به معنی قرمز و قرمز توی حالت مذکر و مؤنث فمینو مسکولا یک شکل نوشته میشه. یعنی این اس که برای جمعه، اگه فرض کنیم که اینو حذفش کنیم رنگ قوژ به این شکل نوشته میشه و چه کلممون فمینا باشه چه کلممون مسکولا باشه اسم قبلمون این همین ترکیبو داره. حالت فمینا یا مسکولاش متفاوت نیست. همین این یه قاعده‌ای بود که امروز گفتیم یاد بگیریم که ژم امه به معنی دوست داشتنه، تلفظش و صرفش رو یاد میگیریم و اینکه به این ترکیب باید تو جمله سازی استفاده بشن. ژم پلوس لو لاله، بر اساس که نوع اسمی اگه مسکولا بود لو، اگه فمینا بود ل قبلش میاد، اگرم جمع بود ل قبلش میاد. موفق باشید.